میگن شیرای مقبول میخونی بگیر دیگه. تاج سر است، مشکل نداره. میگه به هر جا ناتوان دیدی توان باش، به سود مردم خاموش زبان باش. به زیر پای بدستان زمین شو، به چشم زورمندان آسمان باش. ستمکش را اگر دیدی براشو، ستمگر را چو مشت بر دهان باش. یتیمی را به مهر شادمان کن، گل به باغوان را باغوان کن. چو افتد بر جبیلت خط پیری، مکن افسردگی بر دل جوان باش. تو عمر در هوای خیش بودی، زمانی هم به فکر دیگران باش. خرابات بچه. ماشاءالله یک شعر طولانی و مقبول. مشکل نداره، من همیشه شعر میگم. دیگه هم بگم برات. بگو دیگه. یک شعر از میگه دل در این دنیا مبند، دنیای فانی میگذرد. موسم پیری که یا شاه جوانی میگذرد. گر تو داری زور در بازو تو مرد پهلوان، زور تو بازو نمانده پهلوانی میگذرد. میگه گر تو داری تاج و تخت و گنج های بیشمار، تاج تو ویران میگردد پادشاهی میگذرد. گر تو داری باغ و بستان و سرای زرنگار، باغ تو ویران میگردد باغبانی میگذرد. گر بلا بسیار آید بنی آدم، تو صبر کن بر سر اولاد آدم، هرچی آید میگذرد. میگه یا شیر رمه باش یا گرگ گزمه، شغالگیری طبقه یا خرابات بچه. یعنی شعر گفتی که من تحت تاثیر قرار گرفتم. نام مقبول خور به ما بگو. نام سلطان صوفی است. سلطان صوفی امیر بگذار سلطان شاعر. خدا یارت مشکل نداره. مگر روزگار گر سر به نامردی گذاشت، قید مردی را بزن نامرد باش. هر کجا خواستی برو با هر که خواستی یار باش. این رفیقان نارفیقن گفتم تو شار باش. شاه بیادر ای بگو که چند تا شیر از برداری تو. خدا یارت ما که همیت دل ما که همیت بغض کرد فهمید شب تا صبح برش شعر میگم. مگر تخت سلطنت نیست نشان از مردانگی، سخن از ادب بزن تا یار ما شوی. و این شعرهایی که میگی از کی هست؟ من که نمیفهمم این شعرها از کدام شاعر است. مشکل نداره، شعرش خودم در دلم صف کردم، خودم میخوانم. خودت میخوانی؟ خودم میخوانم. میگه عاقبت گر عمر باشد ماندگار، این سخن را میگذارم یادگار. مینویسم روی کوی بیستون زنده باد یاران خوب روزگار. این همه شعری که تو جور کردی ساختی دلیلی چی بوده؟ دلیلی درد دل خور به ما بگو. درد دل من مشکل نداره، ما عاشق بودم. دوست دخترم ازدواج کرد دلم در گرفت. حال چی بگو؟ حال ازدواج کردی یا نه؟ مشکل نداره، ازدواج نکردم. مگه دل ناله کنه از من ناله کنم از دل. حالا تو قضاوت کن، دیوانه منم یا دل؟ دل کی است؟ دیوانه دل است نه؟ مگه رخ به مساجد کردم تا فراموشش کنم، در دعا هم باز رو از خدا خواستم بنده خدا. یعنی امیته که معلوم بشه تا به صبح اگر ما بشینیم شیر تو باز شده میگی. مشکل نداره، تاج سر هستین. فهمیدیم میگه در دیار ما جوان مردان نیست، در کیار دوست ایراتو یاد ما کنه، جان ما تقدیم و شاه بیادر. دیگه چی بگم؟ تشکر است. تاج سر هستی قربانت. چی کاروبار میکنی؟ ما کاروبار ما چیز از ساختمانی سیمتوی هسته. به می افغانستان کار میکنی؟ در ایران بودم، ردمر شدم، آمدم مال میرم سمت خانه کابل. کابل می تازه از ایران آمدی؟ تازه از ایران. میگن وضعیت مهاجرین افغان در کشور ایران خیلی بد است. مشکل نداره، ایران کی هست فهمید؟ نه خدا را میشناسه نه پیغمبر، فقط پول میشناسه. مدارک داشتی یا نه؟ مدارک نداشتم، از اتاق آمد گرفت مرا. انشالله تصمیم کنه در دوباره برگرد به ایران؟ نه خدا نکنه. فهمیدیم اگر 100 سال در ملک مردم سرگردان شوی، همون بهتر است که در وطن محتاج نامردان شوی. دیوانه. انشالله به می کشور بمانی، به می کشور خدمت کنی تا کشور هم ساخته بشه، کاروبار تو هم جور بشه. تاج سر است. خدا یارت. مگه تخت سلطنت نیست نشان از مردانگی، سخن از ادب بزن تا یار ما شوی. شاه بیادر. تشکر است. سر است. خدا یارت. قربانت. اگر سو خطا شده باشه ما را ببخشین. خواهش میکنم. خیلی بسیار عالی، یک شعرهای بسیار عالی زمزمه. ما یک رقم هستیم، مگه در مجلس بنشین که قدرت را گران دانن، رفاقت با کسانی کن که از مردی خبر دارد. دیوانه. به آخر همه شیرات یک دیوانه هست. مشکل نداره، دل دیوانه است. دل دیوانه. مگه دل به دست بی‌وفایان دادنش دیوانگی است. من پشیمانم ولی خود کرده را درمان نیست. برو بخیر. خدا یارت. تاج سر است.